دکتر هوبان، من میدونم شما تخصصتون هستش توی ناتروپاتی. بله. میتونی به ما بگی ناتروپاتی با پزشکی معمولی چه فرقی میکنه؟ اولا ناتروپاتی خب ترجمهش بخوام بکنم میشه طبیعی درمانی. طبیعی درمانی. خب خیلی تفاوت داره. تفاوت‌های خیلی خیلی زیاده. یکی از مهمترین تفاوتش اینه که توی ناتروپاتی یه تیم ورکه. یعنی خود شخص خیلی خیلی نقش مهمی داره، شخص بیمارش نقش خیلی مهمی داره برای سلامتیش. بله. یعنی باید شرکت کنه توی سلامتیش، حتما یه قدمایی رو برداره. خب ما عادت کردیم وقتی میریم پیش پزشک میگه ما مثلا اینجوری هستیم اونجوری هستیم، ما میشینیم یه قرص میده یه قرص میده ما میریم خونه. ولی ناتروپاتی خیلی شما رو تو برنامه زندگی و غیره مثلا یه نگاهی میکنه ببینه چه خبره، چیکار میکنی از نظر سلام، از نظر غذا و خواب و همه چی. پس شما دوست دارین توی ناتروپاتی هیستوری آدم رو کاملا بدونین. خب تاریخچه به اضافه خیلی چیزای دیگه، یعنی مثلا ما شاید 100 150 تا سوال مختلف از شخص میکنیم که تمام چه سوالایی برای بدن، برای احساسات، برای ذهنیاتش و خیلی چیزای دیگه، به خاطر اینکه همه اینو خب تاثیر روی سلامتی شخص. بله. مثلا احساسی اگه یه فکریشون خراب باشه خب تاثیر میکنه دیگه. بله مسلمه. آره. بله. این یکی از مهمتریناش هست. بله. یکی دیگه این که ما تاکیدمون بیشتر روی پیشگیریه. پیشگیری. یعنی سعی میکنیم که به اون مرحله خیلی بیماری حاد نرسیم و رو پیشگیری بیشتر کار کنیم. بله. درست مثل این که مثلا شما یه مشکلی داری، اولش به اندازه یه گوله برف تو دستت راحت آب میشه. بله. ولی اگه ولش کنی همینجوری هی قلم میخوره میاد بالا و بزرگ میشه، میشه بهمن. بهمن میدونی یعنی چی؟ یعنی عبدنش میشه. بله. آره. خب برای همین تاکید ما بیشتر روی پیشگیری هستش که جلوگیری کنیم از اینکه مثلا به جاهای خیلی که نذاریم خیلی بد بشه. دقیقاً. بله. حالا صحبت کوه کردیم و میان پایین اینا. بله. یکی دیگه از تفاوتش این هستش که معمولا توی علم پزشکی باید یک شخص بیمار به یه مرحله برسه که از نظر آزمایشات و تجهیزات پزشکی قابل تشخیص باشه. یعنی مثلا اگه فرض کنیم اون رنگ سیاه باشه و اگر به اون مرحله رنگ سیاه نرسیده باشه، خب اتوماتیکوار گمان میکنن که پس سفیده. هلی. ولی ما در ناتروپاتی یا طبیعی درمانی اون سایه های خاکستری رو میبینیم که چقدر، چون از زمانی که از نقطه سفید به اون نقطه سیاه که قابل تشخیص برسه خیلی طول میکشه. همچنین قلم میخوریم میام پایین که درست. یکی دیگه از تفاوت های خیلی مهم اینه که ما سلامتی رو به عنوان یک سفر میبینیم و نه یک مقصد. مقصد چیه دکتر؟ مقصد یعنی destination. بله. خب یعنی سفر یک سفره، جرنیه، و فقط این نیست که ما بخوایم از نقطه A به نقطه B برسیم. مثلا خب طرف سنگ صفرا داره، کیسه صفرا در بیام بندازم بگم حالا خوب شد. اگه شخص ادامه بده یا هر چی، هر نوع بیماری، حتی سرطان های مختلف، هر جوری که شما بخواید درمانشون بکنید و بگین خب حالا کیور شدن، که معمولا هم خیلی موقع ها کیور نمیشن، ولی اگر که ما اون عواملی که باعث شده که از اون مرحله به اینجا برسن تغییر ندیم یا عوضش نکنیم و درستش نکنیم، خب باز دوباره از یه جای دیگه اینها خودشو نشون میده. شما راست میگی، خیلی موقع ها بیمارا میرن پیش دکتر و میخوان همون موقع خوب بشن. دقیقاً. شما میگی که مقصده. دقیقاً. ما همش عادت کردیم که آره یواش یواش گوش کار کنیم، نمیشه یه دفعه خوبش، هر روزه یک سفر. دقیقاً. هر روزه ما میخوایم سرمون درد میکنه یه دفعه میخوایم آسپرین بخوریم. بله. اینستنت گراتیفیکیشن میدونی، یعنی ما میخوایم یک لذت یا یک اون تسکین آنی رو بگیریم. ولی خب این تسکین آنی خیلی موقع میتونه در آینده به ما مشکلات زیادی بده. ولی شما دوست دارین بدونین ما چرا این سردرد رو داریم، چی خوردیم. بله. چی این سردرد، خودتون هم باید بدونین، ما هم خودتون هم باید دوست داشته باشین که بدونین. همین که شما دوست دارین به ما یاد بدین خیلی مهمه، بخاطر اینکه بالاخره ما باید با خودمون باشیم. دقیقا. نمیتونیم هر روز با شما باشین که به ما بگین چی کار بکنیم. دقیقاً. خب میخوام ادامه بدم تفاوت‌های دیگه هم بگم، چون خیلی تفاوت هست بین این دوتا. دیگه برای امروز وقت نداریم دکتر هوبان. خیلی. ولی از دوباره دیگه خیلی دفعه دیگه میایم ازتون یاد میگیریم. آره تفاوت‌های دیگه رو توضیح میدیم بیشتر. بله.